Hi guys, I love you all. I am Amir and here is Chabahar in the southeast of Iran, near Pakistan country. Very nice, very gorgeous and very beautiful. Suggest you watch completely. Let's watch together. صداشون کن تا بیان بالا. سود میدنیم بیاد. آها سود بزنم. سود هم نمیاد حالا. میگفتی یه سود بیارن دنبالم. خودتون سودتون خوبه سود بزن. به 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 به. دلفینای زیبا. نه حالا افتاد روشون برق میزنم که میان بالا پیدا. خیلی رومانتیک شد نه حالا فکر نکنم الان اینجا باشن دیگه اینا الان دیگه شنا کردن جلوترن سود بزنم خودت که بلدی اینا ببینی رو بروت چقدر هم درشتن برو جلوتر برو میتونیم ما بریم من یه ذره شنا کنی بغلشون من موردی ندارم من میرم بعد برمیگردم پاکستان میرم چقدر سری قضیه نه بابا اون سری قشنگی یه وقت این به بزرگی یه ماهی بخواهد همیشه که داری میره بغلش من یه اساس فکر کنم بریدم تو بس میشم چیزی نمیتونه بهشون بدیم مثلا یه چیزی بخورن که مثلا نونی چیزی ماهی زنده گفتم بعضی ماهی آبا نون میان سطح آبا مثل خیلی هم جلوی رفتن نظر رو خوبه هم میان بالا چه من زدم که رو هم رفتم خواه اینا توسی بودن سفید بودن سفید هم دارن حتی بستگی داره من خبر آره اینا توسی روشنن بزن برو نزدیک بین دوباره فرار میکنه یه ذره به فاصله میترسدی از قایق مگه که قایق خاموش بشه وایسه تا اینا یخ نزدیک قایق هم میاد این عزیزم دلفینا بغله دم اونور نگاه میکنه اجازه فیلم میگیرم
مشکل بکنی یا اینا آرامش میگیرن میان بالا. بریس نه عزیزم من مکنی میخوام بیفتم. مشکلی شده دیگه. ببر خود چشماتو اینجا برسا با همین رقم اینجوری خوبه؟ تو بگو کدومه؟ آره میکنی اونجوری هم چیز کن اینجوری Hi guys, thank you so much for watching till the end of this vlog. I will be happy to tell me your questions and opinions about this vlog in the comment section. It helps me to improve my future vlogs. Please support my channel with your likes and subscribes. See you in the next clip. Bye.